سلام و درود، شب همه بخیر. عزا امیدوارم حالتان عالی و فوقالعاده و پرفکت باشید. خیلی خیلی خوش آمدید به جلسات آموزشی شبانه، یا به اصطلاح بگویم سنوف آموزشی صفر تا قهرمانی فروش مستقیم. حالا دلیل صفر تا قهرمانی اسمش به خاطر از این گفتیم، بگویم به خاطر از اینکه تمام مسائل مقدماتی و کلیدی بحث میشه و مسائل کلیدی و مقدماتی وقتی شما درست بگیریم و خشت اول درست گذاشته شد و تهداب قوی گذاشته شد و خوب پیش بره و تهداب و بیس و اساس کار بسیار قوی باشه، مطمئن باشین که سیستمتان و کارتان و برنامه‌تان متفاوت خواهد بود. از این رو امیدوارم چند شب گذشته برنامه هایی که داشتیم از برنامه ها استفاده کرده باشیم و آمدگی ها را همونتو سنگین شروع کرده باشیم و کارهایی که گفته میشه، مسائلی که گفته میشه به شکل عملی برین در زندگی روزانه کاریتان انجامش بدین. اینجا وقت شما میایین ساعت هایی که آموزش میبینین، خب بخش آگاهی شما، اطلاعات شما، علم شما بیشتر میشه، افزایش پیدا میکنه. در تجارت فروش مستقیم ما به خاطر موفقیت، به خاطر پرواز نیاز به دو بال داریم، یکی بال آگاهی و دیگری هم بال هوشیاری. بال آگاهی در حقیقت بالی است که روزانه شما در جلساتی که اشتراک میکنین، آموزش هایی که میبینین و کتاب هایی که میخوانین، با کسایی که در این بزنس آشنا میشین و آفلاین هایتان و حامی هایتان، قطعا باعث از این میشه که بال آگاهی شما شکل بگیره. اما فقط با بال آگاهی، با یاد گرفتن و آموزش دیدن، شما نمیتونین به این تجارت پرواز کنین. یک بال دیگه نیاز داره که او بال دیگه نزد شماست. بال آگاهی خوب از جاهای دیگه، از فضاهای بیرونی هم میشه بال آگاهیتان شکل بگیره. مثل امروز کاری که ما امروز انجام میدیم چی است؟ کاری است که باعث میشه بال آگاهی شما شکل بگیره و در مورد کارتان و برنامه‌تان آگاهی کسب کنید. بال دیگه ای که در کنار بال آگاهی یک جا میشه و باعث پرواز شما میشه، بال هوشیاری تان است. بال هوشیاری. بال هوشیاری یعنی چی؟ یعنی چیزهایی را که یاد میگیرین در ساحه عمل پیادهش بکنین. یعنی تمام چیزهایی را که میاموزین برین عملا انجامش بدین و وقتی که چیزهایی را یاد میگیرین برین عملا انجامش بدین، او زمان نتیجه میگیرین و تمام چیزهایی که انجام میدین و در انجام دادن چیزها دوام داشته باشین، دوام بیارین و دوامدار انجامش بدین، به شکل مداوم انجامش بدین. به نظر من یک بخش خیلی خیلی مؤثر و موفق خواهد بود که اگر شما هر کار را که میخواین انجام بدین، انجام یک روز و دو روزش که خیلی ساده و راحت است، اما به شکل دوامدار انجام دادنش کار هر کس نیست. امیدوارم یک کار انجام نتین، اگر انجام میتین درستش انجامش بدین، کامل انجامش بدین، به شکل دوامدار انجامش بدین، نتیجه از به شکل مداوم انجام دادن به وجود میاد. همین که شما اگر در جای دیده باشین یک قطره از آب که در صورت یک قطره هست اما به صورت دوامدار وقتی میچکه سنگ هم از بین میبره و بزرگترین زمین های عجیب و غریبی را میتونه مثلا همو به مرور زمان با مو قطره میتونه تخریب کنه. چرا؟ چون وقتی که قطره یک قطره آب هر جایی بچکه مشکل نداره و هیچ خرابی نمیکنه. اما زمانی که او قطره بیشتر میشه، قطعا میبینه که زمین های بسیار بسیار بزرگی در سراب ساخت. پس امیدوارم در کنار از اینکه بال آگاهی تان اینجا شکل میگیره، بر بال هوشیاری تان، یعنی عمل به دانسته هایتان، بال هوشیاری یعنی بال عمل به دانسته هایتان، هر روز خودتان کار کنین و هر روز پیشرفت کنین. عزیزا میفهمم که اوایل هر سیستم، اوایل هر کار چالش های خود داره، سختی های خود داره، درگیری های خود داره. مطمئنم که روز به روز با این مسائل کنار میایین و روز به روز میآموزین، روز به روز یاد میگیرین. اگه هر کار آدم یک روز انجام بده، یک روز انجام نده، به هیچ کاری به شکل نتیجه نمیگیره، مگر اینکه هر کار را دوست داری پشتش بگیری تا ای که بگویی دیگه ببین دیگه برگشت ندارم، حتما باید نتیجه بگیرم.
و بالاخره او کار و او بزنس هم در مقابل تو تسلیم شود و تو را به اهداف و آرمانهای برسانه. هیچ کسی به آسانی به جای نرسیده، هیچ کسی به آسانی در هیچ کار موفق نشده، هیچ کار آسانی در دنیا موجود نیست، هیچ کار با ارزش آسان پیدا نمیشه. دلتان جمع، اگر واقعا بخواید موفق شوید، نتایج خوب بگیرید در زندگیتان، دستاوردهای داشته باشین، به ثروت عظیمی در زندگی پیدا دست پیدا کنین، بعد سختی و چالش را بکشین، باید بیاموزین، باید یاد بگیرین، به این دانسته هایتان عمل کنین. حالا یک از آموزشاتی که در چند شب شروع کردیم و گرد هم هستیم در جلسات صفر تا قهرمانی فروش مستقیم، که این جلسات بیشتر تمرکزش به سمت شبکه سازی است. در مورد فروش خب ما جلسات ویژه زیاد داشتیم، در چند ماه گذشته خیلی تمرکز سر فروش داشتیم، آموزشات زیادی در بخش فروش داریم و اگر شما او آموزشاتی که در بخش فروش است برین ببینین و مطالعه بکنین، مطمئنم در بخش فروش خیلی میتونین ازش استفاده بکنین و خدا رو شکر همه شما و اعضایی که اینجا هستین در بخش فروش روز بروز فهمیدین که فروش یعنی اقدام و ما باید بریم اقدام بکنیم و بر اساس اقدامات زیاد روز بروز مهارت ها کسب میکنین و با مهارت هایتان در آینده باعث افزایش فروشاتتان میشه. حالا در چند شب گذشته آمدیم راجع به یک از آموزشات بسیار مهم و اساسی صحبت کردیم. اول گفتیم از لحاظ ذهنی تهداب ذهنا اوکی شد بخیر، حالا قطعا یک چند درس دیگه داریم، بعد از اون درس ها باز میریم نزدیک تا آخر ما با هم برنامه داریم و ماه دیگه منظور ماه یعنی کلن ماه مارچ آپریل که ادن هستیم، ماه میر هم برنامه داریم بخیر، اول جون دیگه آخرای می، در روز آخر می بیشتر میرین برنامه‌ای که در جون خواهیم داشت، یعنی در 90 دیز اونجا را صحبت میکنیم. اما قبلش تمام آموزشات را میخواییم روزانه یک ساعت گرده هم جمع شدیم یک آموزش ببینیم. این جلسه را مثال یک صنف در نظر بگیرین، یک صنف درسی در نظر بگیرین و میایین چیزها و درسایی که باید بگیرین مرور میشه برای ما. دیروز اگر یادتان باشه مکمل راجبه ای صحبت کردیم که کی در مورد نتورک مارکتینگ چی میگن. انسان های مختلف در مورد هر بزنس، هر تجارت نظریات مختلف دارن، هر کس راجبه هر چیزی گپ میزنن. جالبه، یعنی شما الان برین در مورد هر موضوع از هر کسی که در اطرافتان هست یک چیزی بپرسین، همه که نامش شنیده باشه یک چیزی میگن. حالا این چیز از کجایش میبره، چی تو میگه، از عقلش، از فکرش، از شکمش. خیلی ساده است، خیلی ساده است. شما وقتی که یک چیز را میشنوین، یک موضوع را میشنوین، حتما با چند چیز بررسی بکنین. جناب تیم سلز یک ویدیو دارن میگه Who is lying in MLM؟ در تجارت نتورک مارکتینگ که ها دروغ میگه. این را سرچ بکنین، دروغگوهای زیادی داره این بزنس. خیلی ویدیوی خوبش هست، خیلی ویدیوی خوبش هست. میگه حتی کسایی که اولین کسی که میگه دروغ میگه کسی که این تجارت اصلا انجام نداده. خب دروغ میگه، وقتی که انجام نداده از کجا میگه؟ چطور میتونه بفهمه؟ یا میگه دروغگوهای بزنس هست دیگه. که کسی که انجام داده و ناکام شده، کسی که بزنس انجام داده و ناکام شده، او هم دروغ میگه. چرا؟ خب شما اگر برین در مورد تجارت طلا با یک طلا فروشی که سراسر در ضرر بوده مشوره بکنین، هیچ وقت شما را مشوره همچو کار را نمیده. شما اگر برین با یک کسی که از ازدواجش ناراضی است و شما مشوره ازدواج بکنین، دلتان را بد میکنن و میگن نکنین ازدواج. شما اگر برین مثلا در مورد هر کار از یک فرد شکست خوردی او کار مشوره نگیرین، ببینین آیا او فرد خودش کامیاب شده اولی که یک کسی کار انجام نداده. نمیفهمه خب مشوره به چی بده. ما جالب ده بعضی از کشورها، حالا اسمش نمیبرم، حتما در این جمع از او کشور زیاد هستیم و او خاطر نام نمیبرم، مشوره مشاورای ما کی هست؟ بیکارترین آدم ها مشاورین هستن. در افغانستان خوبی مرواج هست دیگه، کسی که هیچ کاری برش نداشت او رو در یک جای مشاور تعیین میکنن و کسایی که هیچ کاری در زندگیشان انجام نداده. برعکس در دیگه کشورها اینطوری نیست، مشاورین قوی ترین افراد است، کسایی که سوابق بیش از حد داره، کارهای زیادی را در زندگیشان تجربه کردن و اونها هستن که میتونن و در اون کارها موفق شدن. نه اینکه فقط آمدن مثلا یعنی کارهای در چندین کار حداقل در چند تاش موفق شدن، از چند تاش سر در آوردن. پس
کسایی که این بیزنس انجام ندادن و کسایی که انجام دادن و ناکام شدن، شما در مسیر این بیزنس با آدم های ناکام خورده زیاد مواجه میشه. تجارت انجام دادن و ناکام شدن و نتیجه نگرفتن، چون بیزنس شکست خورده ما نداریم، تاجر شکست خورده خیلی زیاد داریم. همه قسمی که در طبابت افراد ناموفق خیلی زیادن، همه قسمی که در انجینری افراد ناموفق خیلی زیادن، همه قسمی که در سینما شما یک فیلم هندی رو میبینین چی حال است؟ یک دست تکان میداد 2 میلیون نفر دست تکان میداد، درست؟ اما در بین از شما یک تا دختر هم میشناسین، یک پسر هم میشناسین در بین میلیون ها نفر، و اینوان یک فرد درست حسابی یکی دوتایشون از یاد نمیشناسین و یکی دوتایش بیشتر توجه نمیکنین. یعنی در بین همهشون فقط چند تا افراد انحصاری خاص است. افراد عادی و افراد نارمل در هر بزنس، در هر تجارت هست. در تجارت نتورک مارکتینگ هم افراد معمولی تجارت خیلی زیاد دارن. مثل که روز اول در مورد صحبت کردم، انسان هایی که فقط آمدن در داخلی تجارت، در میدان هوایی فقط چکر میزنن، پرواز نمیکنن، فقط طیاره رو سوار میشن، میگردنن، بعضی وقتا از میدان هوایی بیرون میشن. همچون آدم های زیاد است. آدم هایی که اصلا طیاره رو سوار نشده خیلی زیاد است. آدم هایی که فقط شروع کردن خیلی زیاد است. آدم هایی که فقط حرفگرا بودن، حرف گفتن و گپ زدن خیلی زیاد است و میان میگن این تو آدم هایی براتون پیش میشده این مسیر. و شما در این مسیر وقتی اگر دنبال مشوره بگردین و دنبال حرف اینوان بگردین، انسان هایی در مقابلتان پیش میاد، شاید بگه که من 2-3 سال میشده این بزنس هستم و بیا یک نظریاتی برات بده که تو شاید بری تحت تاثیر از او. و اینجا باید شما متوجه از او باشین. خب شما که 2 سال یا 3 سال در این بزنس هستین یا 4 سال در این بزنس هستین، چیکار کردین؟ بیاین از موفقیت هایتان بگوین، چی دارین؟ نتایجتان چیست؟ دستاوردتان چیست؟ چه کار انجام دادی در این 2 سال؟ در این 2 سال آیا تو کار کردی یا فقط مقصد آشنا بودی با این بزنس، یک معرفی شده بودی در یک جلسه در یک سن، فلا 3 سال 4 سال از همراهش هستی؟ معنی نداره. روز چند تا معرفی داشتی تا و امروز در این 2 سال؟ روز چند تا اقدام برای فروش داشتی؟ این کار، یعنی کسی که اگه واقعا 2 سال هر روز اقدام به فروش داشته، هر روز معرفی کار داشته، بله حالا میتونه بگم یک فردی هستم که 2 سال هر روز کار کردیم. نگوین، خواهشن این رو به عنوان یک اصل شما هم یاد بگیرین. ببینین بزنس ما رو بدنام نباید بکنیم. بدنامی بزنسی است. من 6 ماه میشه در بزنس آمدیم، خودم میام از امروز حساب میکنم در 6 ماه روز چند تا برنامه داشتی صادقانه، روز چقدر کار، چند ساعت واقعا مفید کار کردی در بزنس. بعد نرو یک نفر جدیدی بیچاره که امروز آمده و رو بگی من 6 ماه میشه در بزنس هستم. همین جمله ای که 6 ماه هستم میگی او را منفی میسازه اگر ببینید که تو هیچ کار انجام ندادی. یک فرد جدید، یعنی منظورم این جمله چی است؟ عزیزایی که جدید به این جمع پیوستن، به این تجارت خودتان خواهشن با هیچ کس مقایسه نکنین، با هیچ کس، حتی کسی که شما را معرفی کرده با او هم مقایسه نکنین، چون امکان داره او هم شاید 6 ماه گذشته شه، 1 سال گذشته شه، او شکلی که شاید تو میخوای کار نکرده باشه. این تجارت به اساس زحمات، به اساس تلاش و پشتکارتان نتیجه میتن. پس هیچ کس را نبیبینین. کیها را میخواین؟ اگه میخواین ببینین و پلان موفقیت دارین به این بزنس، کیها میخواد این بزنس موفق شود؟ هیچ کس نامده اینجا که شکست بخوره. واقعا کسی هست اینجا آمده باشه که شکست بخوره؟ نه، همه تان آمدین که موفق شوین، همه تان آمدین نتیجه بگیرین. پس برین دنبال آدم های موفق، برین دنبال آدم هایی که یک کسای دیگه هم میگه دروغ میگه. تیم سیلز خیلی جالب میگه کسایی که خودشان تجارت انجام ندادن آمدن در مورد تجارت کتاب نوشتن. کتابای زیادی پیدا میکنید در مورد بزنس، سخنران های زیادی پیدا میکنید در این بزنس، سخنرانی میکنن خودشان هیچ انجامی ندادن، خوب میگه دروغ میگه چون انجام ندادن، حالا کتاب نوشتن. خب چه فایده؟ یعنی اگه واقعا بلد می بودن، خب اون چیزایی که در کتاب می داشت می بود حق قد می بود، خودشون چرا انجام ندادن؟ خودشون چرا از اون نتیجه نگرفتن؟ در این بزنس میگن شما برین دنبال انسانهایی که این تجارت هم انجام دادن هم نتیجه گرفتن، موفق شدن. و اگر مقایسه هم میکنین با او آدم ها مقایسه کنین. خودتان اصلا با آدم های شکست خورده مواجه نسازین، بحث نکنین. حالا آدم های سر کوچک خیلی زیاد از در مورد تجارت نظر میتن، مثل که در مورد هر تجارت نظر میتن، طبیعی است. از این رو برین سرچ بکنین اگر آدم های موفقی که در دنیا هست و برین در موردشون سرچ بکنین. و من دیروز که نظریاتی آدم ها را گفتم،
یه آدم های مسلکی بودن، آدم های تخصصی بودن و در مورد یهی تجارت، در مورد فروش، در مورد دنیای تجارت آدم های سرشناس جهان هستن، جهان مدرن، جهان بزنسی، جهان تجارتی. این نمونه از چند سخنرانی بود، نمونه از صحبت های چند تا از افراد بود. مثل از این خیلی ویدوها داریم، خیلی ویدوها داریم. یک ویدیو داریم در یوتیوب به اسم قدرت بازاریابی شبکه‌ای در فروش. این ویدیو رو حتما ببینین. البته یکی دو ویدیو است، خرد خرد است، 15 20 دقیقه‌ای است. اونجا جناب رابرت کیوساکی، جناب انتونی رابنز، جناب اریک وار، تمام از این اونجا مفصل صحبت کردن. نویسنده چندین کتاب ها، افراد و اشخاصی که در فیلم راز کار کردن، چندین تا از این آدم ها در اون ویدیو آمدن راجع به این صحبت کردن که این بزنس و قدرت شبکه در فروش چیست و چه قدرتی داره بخش کار شبکه در فروش. یا همه را ببینیم پس این را متوجه باشیم به عنوان یک اصل. وقتی که شما یک گپی از یک جای میشنوین، هر چیزی رو دیگه زود قبول نکنین، بنده هر کس نباشین، هر چی شنیدین قبولش بکنین. بیاین ببینین اون فردی که گپ زده کی است، چه کاره است، خودش چه کار کرده. او این گپی هر کسی که مولای مسجد تانم هر چی گفت یا وکیل سر کوچه تانم هر چی گپ زد، هر چی خدایی نپذیرین اونقدر زود. یکم تحقیق کنین، یکم جستجو کنین، یکم کورکورانه دیگه پیش نرین به هر بخش، یک کمی استدلال کنین، بشنوین، ببینین چی کاره هست، بشناسیم. قبل از اینکه کتاب رو میخوانین حتما نویسندهش رو بشناسیم، حتما نویسندهش رو مطالعه کنین چی کاره هست، نویسنده این کتاب کی بوده، آیا خودش برای خودش کار انجام داده. میگه کسی در مورد از اینکه چگونه پولدار شویم کتاب نوشته بوده، به خاطر چاپش پول نداشته که چاپ کنه، اسم کتابش گذاشته چگونه پولدار شویم. یک کتاب نوشته که به خاطر چاپ کردنش پول نداشته. یک زمانی ببین، یک زمانی ای بود که هر کس کتاب رو میدید میگفت او فلانی کتاب نوشته، یک گپ بسیار کلان میگفت، فلانی در تلویزیون رفته یک گپ بسیار کلان میگفت. اون دورانا تیر شد گذشت، اون دورانا رو مار خورد، خلاص شد. حالا دیگه سخنران های انگیزشی دیگه به درد نمیخوره بچه ها، که تو بگی من بسیار خوب سخنرانی میکنم، خوب صحبت میکنم، میرون مردم آموزش میتونم. نه دیگه به درد نمیخورن. مردم دنبال سخنران های انگیزشی نیستن بعد از این. مردم دنبال داستان های انگیزشی هستن، دنبال انسان هایی میشن که اومدن اول خودشان یک کار در زندگیشان انجام دادن، یک داستان ساختن، موفق شدن، دستاوردی به دست آوردن، بعدن رفتن. حالا در بعض از کشورها سخنران های انگیزشی خیلی زیاد است و مود شده روان است، حالا کم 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 کم، اما آیستا آیستا اکسیده برتان بگویم که مود سخنران های انگیزشی از دنیا میره و رفته روان است و در خیلی از کشورها رفته. از این رو این نکاتی بود که گفتم توجه بکنین، حتما و حتما ببینین که کیها در این بزنس صحبت میکنن و برین اگر صحبت ها رو میخواین بشنوین، برین بگوین که رابرت کیوساکی در مورد بزنس چی میگن، برین سرچ کنین، برین نوشته کنین که افراد موفق دنیا و نظریاتشان در مورد فروش مستقیم. اوکی، سکسسفول پیپل اند دیر ویوز اند دیر ایدیاز اباوت نتورک مارکتینگ، وات داز فیموس پیپل سیز اباوت دیت. من چه کلماتی بنویسم؟ نه اینکه بگین غریبا در مورد بزنس نتورک مارکتینگ چی میگن، ناموفق در مورد این بزنس چی میگن. چطوری سرچ نکنین، سرچ تا متوجه باشین. یا مردم هم نگوین مردم چی میگن، مردم هر چی میگن، مردم در مورد خدا، پیغمبر، رسول، رئیس جمهور، دولت، حکومت، گاز، آب و هوا، در مورد هر چیز میشینه گپ خدا میزنن. شما باید مشخص کنین که بفهمین دقیق کیها رو میخواین، نظر کی برای شما مهم است. اوکی، نظر کسایی که کار انجام دادن، موفق شدن، دستاورد داشتن، نتیجه گرفتن، سکسسفول بودن. سکسس خیلی ها در این بزنس چرا ناکام میشن؟ خب با آدم های جایی که باید اطلاعات بگیره جای درست نیست. خیلی مهم است اطلاعاتی که در این بزنس شما به دست میارین از کی است، از کجا به دست میارین. از جاهای نادرست اطلاعات درست به دست بیاری بیفایده است. خب تو جای نادرست است، چه اطلاعاتی از او به دست میاری؟ او اطلاعات ناقص است، او اطلاعات هم نادرست خواهد بود. از این روی را توجه بکنید. خب حالا میایم راجع به ویابیتا یکم اگه صحبت میکنیم و امیدوارم حالا به عنوان یک معلومات بسیار کلی و کلیدی در مورد ویابیتا براتون صحبت بکنم.
وی آویتا خب یک کمپانی بین المللی است. حالا از روز اولش بین المللی بودن. اصل شرکت هلندی هست، در هلند موقع دارن عزیزا، و شرکت از ماه میفهمین که از ماه مارچ 2020 شروع به فعالیت کردن. یعنی فعالیت شرکت از اول مارچ سال 2021، نه 2020 باشه، سال 2021 شروع به فعالیت کردن. حالا اینکه تیم چقدر وقت بوده در این بزنس کار کرده، مؤسسش چقدر این بزنس فعالیت داشته، اما اون مسئله جداست. اما خود شرکت از ماه مارچ 2021 شروع به فعالیت کرده. یعنی ما حدوداً چند ماه میشه فعالیت میکنیم در این شرکت و در این بزنس؟ مارچ، آپریل، ماه دوم کاری شرکت است که در دنیا فعالیت میکنن. ما دو ماه میشه که شرکت فعالیت میکنن و ما هم همین دو ماه میشه که با این شرکت فعالیت شروع کردیم. قبلا قطعا بودیم در این بزنس، در این تجارت بودیم و کار میکردیم. تیم آموزشی که در این شرکت هست، مؤسس و رهبری این شرکت هم کسی نیست که این بزنس آمده باشه، پول داشته باشه، سرمایه گذاری کرده باشه. مؤسس و رهبری این شرکت کسی نیست که یک آدمی است که هم علمی تجارت دارم، هم این تجارت از صفر انجام دادم، هم موفق شدم، هم توانایی مالیش خوب بودم، از هر لحاظ اوکی بوده. یعنی یک فرد کاملا عیار، کاملا عیار. یعنی قبل از این که بیای این شرکت بگیره و رهبری بکنه، اول خود ثبوت کرده. خودش یک داستان انگیزشی است، نه یک سخنران انگیزشی است. شما وقتی یک شرکت هم میبینین، اولین کاری که میبینین باید هیئت رهبریش رو ببینین، مطالعه بکنین، ببینین چه نوع شرکت، دیگه رقص شرکت نباشه. هیئت رهبری شرکت خیلی مهم است. چرا هیئت رهبریش توجه بکنین؟ چون دیگه هر مشکل در شرکت باشه، تیم و هیئت رهبری اون رو درست میکنن. دیگه نیاز نیست نواقص خرد و کوچکی که در اون شرکت باشه، اون رو درست میکنن. هیئت رهبری درست، هیئت رهبری که از دل فروشندگان، از دل تاثیرگذاران میآید، همه این مسائل درد میکنن. خدا رو شکر ما این همه رو داریم. یعنی تجربه افرادی که این بزنس رو پیش میبرن و این شرکت رو در حقیقت پیش میبرن و تیم آموزشی، تجربهش خیلی بیشتر میشه. خود مؤسسش و رهبریش بالای 17 سال میشه که این بزنس هست و فعالیت میکنن. بالای 17 سال، حالا دقیق تم و زیاد شاید یک مدوما میشه، ما رو مؤاخذه نکنید، به حقوق نکشانیم. حالا یک مدوما کم یا زیاد اگه میشه، مثلا بالای 17 سال میشه که این بزنس هست، این تجارت هست. موفقیت های زیادی رو این بزنس کسب کرده. در سالهای اول بزنسش میلیونر شده و میلیون دلار دست پیدا کرده. میلیونر این بزنس نیست، ملتی میلیونر شده از این بزنس، یعنی بالای چندین میلیون دلار از این بزنس درآمد کسب کرده. در تیمش، زیر دستش، در جاهایی که کار کرده، میلیونرهای زیادی را تربیت کرده. کسایی که بالای لک دلار در تیمش، در سازمانش خیلی بیشتر بودن و رهبری زیادی داشته. شرکت های معتبر زیادی ازش مشوره میگیره، نظر میگیرن و قبل از دیگه هم نظر میگرفتن. تیم های زیادی در دنیا هستن که ازش الگو برداری میکنن. تیم های زیادی، دوست صمیمی، خیلی از نتورکرهای موفق دنیا هستن. و جناب رندی گیج، یکی از افراد بالای 40 سال تجربه در این بزنس است و یکی از رهبرهای موفق دنیاست که چند ماه گذشته بخش مشوره‌دهی شرکت به عهده داشت و هنوزم بعضی از کارهای شرکت او انجام میده، بالخصوص بخشی در وبسایت بسیار نظریات خوبی داشت، در سیستم جدیدی که ساخته شده نظریات بسیار خوبی داشت، همچنان یک بروشوری بسیار فوق‌العاده، بروشوری برقی و تمام محصولات به خرید در حال آماده سازی است توسط از او، یک پرزنتیشن بسیار خوب توسط آماده سازی است توسط جناب رندی. این همه رندی گیج دوست بسیار صمیمی جناب دکتر است و همچنان کتابی که جدیدترین کتابش که چاپ شده بود در ایران، کتاب رموز موفقیت در بازاریابی شبکه‌ای، اونجا در شروعش نظریات دکتر سبیهیدی را گرفته بود، یعنی قبل از چاپش به دکتر سبیهیدی داده بود که کتاب را بخوان و به اصطلاح در اولش که یک چیزی می نویسی راجب او کتاب نظر دمیدی. یعنی جناب دکتر ایدی یکی از کسایی بود که نظر دهنده بود در مورد کتاب رندی گیج و فرد خیلی موفق است. حالا افتخار کتاب ما را هم دارن، در کتاب ما هم چند سطری از جناب دکتر سبیهیدی هست. ای وطن جو نمیشه دیگر، افتخار ماست، واقعا افتخار ماست. شما شرکت ها. شرکت یعنی چی؟ ویابیتا. What is ویابیتا؟ ویابیتا چی هست؟ ویابیتا تو هستی، ویابیتا من هستم، ویابیتا مؤسس ویابیتا هست، ویابیتا من و شما هستیم.
یا به تو کدام موتر و کدام تانک و کدام تیاره نیست. اوکی؟ یا کدام اتاق باشه برای ما بیابتان هم بمانیم. بیابتا من و تو و تجربه من و توست. تیم من و شماست. و این بیابتا شروعش هم خیلی پرقدرت بودن. همین ماه مارچ که آغاز کردیم خدا رو شکر یک شروع خوبی داشتیم و من و شما از جمله اولین افرادی هستیم در حقیقت با بیابتا بزرگ میشیم. با بیابتا شروع به فعالیت کردیم. و بیابتا آمده بعد از این همه تجربه سیستم رهبریش و کسایی که در این شرکت بوده آمده بعد از این همه تجربه و دیدن شرکت‌های مختلف و تحقیق و بررسی محصولات مختلف در سر تا سر دنیا. تو فکر کن یک شرکتی که ماه مارس شروع به فعالیت کنه بعد فعلا در اروپا. اول خود چند نکات براتون بگم. یک وبسایت داره بیابتا، چند تا وبسایت دیگه نداره. بعد از این نگوین وبسایت ترکیه بده، وبسایت افغانستان، نه، یک وبسایت داره. یه خوبیش حالا این سفر نبینید، این سفر سه تا وبسایت هست، قبلا ما به اون شکل بود، اما فعلا یک وبسایت هست به اسم biaveta.eu. دیگه هیچ وبسایت نداره بیابتا، دیگه هیچ وبسایت مدار اعتبار بیابتا نیست، فقط biaveta.eu. اونجا کشور رو انتخاب کن، در همونجا وبسایت بخش ایران جدا میشه، بخش افغانستان میشه، فقط محصولاتش تفاوت داره. دیگه همونجا میتونین در خود همون وبسایت biaveta.eu ایران، افغانستان، عراق، ترکیه، سویدن، فنلاند، هر کشور که دوست دارین اونجا چکش بکنین. حالا بیابتا در شروع 27 کشور اتحادیه اروپا، جمع ترکیه 28، جمع افغانستان 29، جمع ایران 30، جمع عراق 31، لندن و انگلیس به اصطلاح و جمع سوئیس هم امکانات داره. یعنی فعلا ارسال محصول بیابتا به همه کشورها وجود داره، اما فرق میکنه. محصولات هر کشورش تفاوتای خود داره. بیابتا هر کشوره، هر نسل متفاوت در نظر گرفته شده. یکی از تفاوتای بیابتاست که نه آمده قدر پر قدرت کار میکنه که آمده بعضی از کشورها را نسبت بعضی از کشورها تفاوت برش در نظر گرفته و جاهای تولید محصولش، نظر به محصولات، نظر به کیفیت محصولات، نظر و اقتصاد محصولات و بهتری از لحاظ کیفیت در نظر گرفته میشه که خیلی از محصولات بیابتا در ترکیه تولید میشه، خیلی از محصولات بهداشتیش بالخصوص و بعضی از محصولات سلامتیش هم در ترکیه پخش میشه، در ترکیه تولید میشه. بعضی از محصولاتش، محصولات اروپا یک مقدارش از ترکیه فرستاده میشه و یک مقدار بخش لاژوان و کلاژنش در سوئیس تولید میشه. اما شامپو، کاندیشنر، به اصطلاح کریم دندان و همچنان شاور ژل، همچون محصولات، این محصولات کلن در ترکیه تولید میشه. بامبو را که شما میفهمین او را نه ترکیه داره نه اروپا داره. بامبو دیگه، چوب بامبو مربوط چین است. و بامبو در چین تولید میشه. چه برس بامبو باشه، چه برس موی بامبو، چه برس دندان بامبو. هر دویش در چین تولید میشه، هم به ترکیه میاد، هم به اروپا میره. بعضی از این محصولات، لاوان هم خوب تولید چین است، در چین سفارش داده شده، اونجا تولید میشه، سفارشی. یعنی محصولاتش نظر به موقعیت، نظر به محیط، در کجا بهترین کیفیت و نازل‌ترین قیمت میتونیم ما تولید بکنیم، اونجا این محصولات تولید میشن. پس یک وبسایت داریم و فعلا 33 کشور خود شرکت امکانات دارن و جاهای دیگه، کشورهای دیگه گفتیم تمرکز نداریم فعلا. حالا داینده ها قطعا در برنامه های شرکت است که در کشورهای بعدی هم امکانات فراهم کنن. حالا جاهای دیگه، کشورهای دیگه، اگر شما فروش داشتین، شما میتونین از طریق خودتان توسط شرکت های کارگوهای شخصی میتونین که محصولات از بیابتا دریافت کنین و انتقالش بدین. بیابتا خوب در افغانستان رسما نمایندگی دارد، ترکیه هم رسما نمایندگی دارد، عراق رسما نمایندگی دارد، اروپا هم رسما نمایندگی دارد و جاهایی که نمایندگی داره شما میتونین اونجا از خدمات متفاوتتر و خوبتر و بهتر برخوردار باشین. و بخش کرنسی بیابتا در ترکیه به لیر معادله میشه، به اصطلاح تمام خرید و فروش ها در ترکیه به لیر است، اما حساب کتابات داخل سیستم بیابتا در مجموع پشت صحنه بیابتا، سیستم بیابتا به دلار ساخته شده، اما در ترکیه مردم لیر میتن، دوباره کمیشن و دریافتشان هم به لیر میگیرن و تمام کسایی که در ترکیه فعالیت میکنن و اکانت ترکیه دارن طبق قوانین و مقررات دولت ترکیه
از هر درآمدی که براتان میآید 20% مالیات میدیم به دولت ترکیه. دولت ترکیه مالیات میگیرد. حالا دیگه جهانوش جانتان تا زمانی که درنگانده میتونین به اصطلاح فعلا مالیات نمیتونین نوش جانتان، اما قانونا اصولا شما هر جای کار میکنین طبق اصول همون کشور باید مالیات هم بپردازید و مالیات از درآمد در هر کشور مروج است. یک روزی حتما و حتما ازتان گرفته خواهد شد. توسط کی؟ توسط کشور. کشورها و مملکت هایتان حتما ازتان میگیره. اینا دلتان جمع باشه. و قوانین و مقررات ویابتار اگه میخواین بخوانین عزیزا، شما برین داخل اکانت هایی که ساختین، همتان اکانت هایی که ساختین، اونجا یک بخش هست به اسم files and documents، اونجا هست یک فایل و داکومنتس هست، اونجا تقریبا حدود 7-8 فایل و اسناد است. تمام شرط، شرایط، شیوه درآمد، نحوه پرداخت، قوانین، مقررات، آینده، کل مسائل ویابتا که در مورد ویابتا و شرکت هر سوالی دارین اونجا میتونین اوکی کنین. به زودی یک آپشنی که بخیر فعال میشه اون که از داخل دفترهایتان شما میتونین با شرکت مستقیما در ارتباط باشین. این هم همچی یک سیستمی هم زیر کار است فعال میشه که شما راحت بتونین با ویابتا به صورت مستقیم از داخل همین دفاتر کاریتان در ارتباط باشین و تماس بگیرین و راجب محصولاتتان، راجب مسائلی که براتون پیش میاد بتونین صحبت کنین. و هنوز هم وبسایت ویابتا زیر کار است، هنوز هم در حال تکامل است، خیلی از حالت فعلیش هم بهترتر و بهترتر میشه. ویابتا یک شرکت است در حال تغییر. خوبیش است که هر روز بهتر از دیروز بوده و شمایی که چند ماه میشه اینجا بودین دیدین و شاید بگوین چی وقت دیگه تغییر نمیکنن. هر وقتی که فکر کرد چیزی بهتر از این وجود نداره و ویابتا اگر بفهمه یک محصول بهتر از این وجود داره که میتونه درش اقدام بکنه حتما این کار خواهد کرد. اما فعلا به این نتیجه رسیدیم که همین محصولاتی که داریم بهترین محصولات است. فعلا یک تمرکز ویژه بر این محصولات و افزایش فروش این محصولات باعث آوردن محصولات دیگه میشه. مثلا امروز با جناب دکتر سمهیدی در مورد یک مولتی ویتامین بسیار خوب صحبت میکردم که باید داشته باشیم و به همه ما نیاز است. حالا ما ازش استفاده میکنیم، چند تا ویتامینا دارم اینجا. بعد گفتم از این ویتامینا خیلی خوب است که ما در شرکت داریم. گفت فوق العاده است، خیلی خوب است اینا داشته باشیم. اما برمیگرده به اینکه ما چقدر میتونیم با فروشنده های فعلی ما، با تاثیرگذارهای فعلی ما فروشات فعلی رو افزایش بدیم. و وقتی فروشات فعلی افزایش پیدا کنه و این محصولاتی که فعلا داریم، یعنی امکاناتی که فعلا داریم از این درست استفاده شون و این ما خود نشان بدیم فروشنده ها ما تو ببین شرکت اومده، شرکت جواز مقررات همه چیز برای ما تو فراهم کرده. من و تو اومدیم در بخش توزیع شریک این شرکت شدیم بدون اینکه یک روپه هزینه کنیم و شرکت اومده همه امکانات شرکت فعال کرده. ما و تو شریک شرکت شدیم، گفتیم توزیع تا بگذار به ما، ما میدانیم توزیع و پخش شد. حالا شرکت مسئولیت خود را در یک بخش انجام داده و بالای میلیون ها دلار سرمایه گذاری کرده در کشور. حالا من و تو کسی هستیم که شریک جانب مقابل شرکت هستیم. من و تو باید بیایم خود را در این بخش ثبوت کنیم به شرکت که ما واقعا شریک درست تو هستیم و تو میتونی سر ما در توزیع و پخش محصولات حساب کنی. شرکت درست این سر ما تو حساب کنی، یعنی ما این قدرت با شرکت نشان بدیم. وقتی من و تو توزیع را درست کنیم و پخش را درست کنیم، مطمئن باشین شرکت شرکتی است که بیشتر و بیشتر و بیشتر خواهد ساخت محصولاتش. محصولات نمیشه که فقط تولید کنه در انبار بمونه تاریخش عوض شوه. محصولات وقتی ساخته میشه که وقتی بفهمه کسایی هست که ایره پخش میکنن به اون نظر به تعداد شرکایش که من و تو هستی میتاره میکنن. پس بیاین یک شریک بسیار خوب، یک پارتنر خیلی خوب به شرکت باشیم، چون شرکت بالای خیلی فیصدی بیشتر، بالای 70% درآمدی که از محصولاتش به وجود میاد و من و تو میده. حالا به شکلهای مختلف طبق طرح درآمدزایی که به مرور زمان فهمیده میرین. ببین عجولانه نباشین در اول همه چیز بفهمین در شرکت، بعد بیاین شروع به فعالیت کنین، بعد بیاین جدی بگیرین. هر چیز به مرور زمانش میگرد. مثلا یک نفر الان آمده امروز، تو در قصه مچنگ بونوس فعلا نشو. مچنگ بونوس وقتی گرفتی میفهمی، تشویش نکن. هر زمانی گرفتی میفهمی. حالا در قصه از اون نشو. حالا بیا همین مقدمه و مراحل مقدماتی رو شروع کن، کم کم کار رو پیش ببر. خدا همه قدرت 25% از فروشات مستقیم مشتریاتون میگیرین، همین را هر کدامتون درک کنین بهترین کار است. به نظر من اگه شرکت دیگه هیچ درآمدی نمی داشت و فقط 25%
درآمدش هم میداد، همین کافی بود، همین درآمد خیلی است. شما میتونیم از فروشی محصولات 25% درآمد بکنیم و همین شما میتونید خیلی ها را شروع به فعالیت کنیم. پس شرکت بین‌المللی ویاوتا شرکت هلندی هست، وبسایت رسمیش هست viaveta.eu. مؤسس شرکت جناب دکتر سب هیدی خزرزاده هست و شما در موردش میدانین، میتونین سرچ بکنین، ویدیوهای از دکتر هیدی در یوتیوب هست، زندگی نامه و سخنرانیاش در گوگل و یوتیوب پیدا میشه، میتونین سرچ بکنین و وبسایتش هم میتونین سرچ بکنین، در وبسایتش هم معلومات و مشخصات زیاد پیدا میشه. و حالا در موردش از دوستایتون و کسایی که شما رو معرفی کرده سوالایی بکنین. حالا زندگی نامیش چندین دانه گفتگو من خودم هم راش داشتم، گفتگوی لایف آنلاین در یوتیوب پیدا میکنین. یک مصاحبه اختصاصی با مؤسس شرکت ویاویتا سرچ بکنین، مصاحبه اختصاصی فائز با همون یک مصاحبه اختصاصی با جناب دکتر زبیدی سرچ بکنین، ویدیو داشتیم، سوالای زیاد ازش پرسیدیم و شما هم زیاد دیدینش، زیاد هم خواهید دیدینش. هر وقت ببینینش بعد این جلسه ما دوباره افتخار جلسه با جناب دکتر سهیدی در داریم و هر وقت خواستیم همیشه در خدمت بودن، خیلی فراتر از چیزی که ما میخواستیم در خدمت بوده و همیشه حاضر بودن و هر لحظه تمام شما با اون نزدیک هستین، تمام شما میتونین هر چی داشته باشین همراه شریک بسازین، از طریق دوستایتان، از طریق همکارایتان او در خدمت خواهد بود. شرکت ویاویتا در بخش صحت کار میکنه، در بخش بهداشت و صحت و سلامتی و بهداشت، این دو بخش شرکت فعالیت میکنه و معمولا اگر پیشنهادی هم در ذهنتون گاهی خطور میکنه از این دو بخش باید بیرون نباشه و شرکت به تمامی پیشنهادات فکر کرده. تشویش نکنین، خیلی چیزها در آینده در فکرش هست، اما وقت دیده، زمان مناسب دیده، محصولات بعدی رو در نظر میگیره. اما شرکت اصلا تصمیمش نیست که هزارها محصول تولید کنه، شرکت تصمیمش بر اینه که خیلی تعداد کمی از محصولات و محدودی از محصولات خاص و قابل استفاده همه را داشته باشه و متفاوت تر از بازار، بهتر تر از کیفیت بازار یک محصول داشته باشه. فعلا همه چیزی که داریم داریم، هرگز و هرگز منتظر محصول فردای شرکت نباشن خواهشن، هرگز و هرگز هر روز ببینین چی دارین در انبار، با همون اساس کار بکنین. ببین شرکت خودتان اگه بدانین، شرکت خودتان اگه بدانین، فقط اینو ببینین که چی دارین در دوکان، در انبار الان چی است باید بفروشید، بعد اینطوری پیش برین. شرکت نتورک مارکتینگ، من و تو شریک این شرکت هستیم، شریک این شرکت، یک سلسله خدمات اون فراهم کرده، الان نوبت من و توست. ما باید فقط بگیم فعلا در انبار افغانستان چیست، فعلا در انبار ایران چی داریم، فعلا در انبار اروپا چی داریم، فعلا در انبار ترکیه داریم، بیاین بفروشیم و بیاین پخش کنیم. حالا وقتی که فروش من و تو پیش اومد، میگیم خب جناب رئیس، ما که قد میفروشیم ماشاءالله، کی الان میتونه بیا به شرکت دعا کنه، شرکت بزرگوار، من که فروشم زیاد است ماشاءالله، سایکو میلیون دلار در ما میفروشم، حالا بیا یک 5 تا محصول دیگه دی بس تولید کن، وقت بود شرکتی که گپ تو رو رد کنه. الان فروش ماهانه چند است و تو بعد میای 100 تا محصول دیگه هم سفارش میدی، نمیشه اون رو چی کنه، اون فروشا ما تو شریک هستیم، پیسه ما رو ناق ده هزار تا محصول میزنین، خودتان در نظر بگیرین، به نظر تون میشه که بیایم از هر محصول یک میلیون دلار چقدر بعد تولید بکنیم و هیچ کس هم نفروشه، بازارم متقاضی نداریم و فقط بیایم تولید کنیم، خب تاریخش تر میشه، اکسپایر میشه، شرکت که خودش نمیفروشه، فروشنده شرکت من و تو هستیم. فعلا که قدرتمندترین تیم شرکت یک از تیم‌های قدرتمند و قوی، یک از تیم‌ها 4-5 تیم بیشتر نیست، شما میفهمین، و یکی از اون تیم‌ها رایزن شاین است، و فروشات شما مشخص است، فروشات تک تکتان مشخص است، نگوین فروش تیم ما، فروش خود چند است، فروش تیم خود از ما شروع نمیشه، تک تک شمایان در این فروش نقش دارین. پس بیاین یک شریک و یک سهیم تجاری بسیار خوب و فوق‌العاده به شرکت ما باشیم، بیاین قدرتمند پیش بریم، قوی ترین فرد. میفهمید در شرکت تصمیم کی میگیره؟ تصمیم ها رو در شرکت های فروش مستقیم کی میگیره؟ در مورد محصول، در مورد قوی ترین فرد شرکت، یعنی قوی ترین فروشنده. هیچ کس از فروشنده در شرکت های نتورک مارکتینگ قوی نیست، شمایی که واقعا کار میکنین، دستاورد دارین، نتیجه دارین، فروش دارین، تصمیم گیرنده خواهد بود. متوجه باشین، کسایی که واقعا میفروشه، کسایی که واقعا تیم قوی داره، کسایی که واقعا قدرت بیشتری داره از لحاظ سازمان و تیم و فروش، تصمیم ها را شما میگیرین و بیاین یک تصمیم گیرنده خوبی شوین در آینده. فقط سفارش دهنده نباشین، اوکی؟ و
فقط پیشنهاد دهنده و سفارش دهنده نباشه. بیاین سفارش و پیشنهاد و نظر خیلی ها میده. این در عمل خود ثابت کنین، داستان انگیزشی شوین، خود برسانین، حالا بیاین با دهان پر صحبت بکنین و نظر بدین. پس این بود یک معلومات بسیار مختصر در مورد شرکت جهانی ویاویتا که روز به روز افزایش پیدا میکنه. غلو نکنین در مورد شرکتتان، معلومات اضافگی نتین، همین چیزایی که گفتم و بگوین، از همین چیزایی که گفتم پنج جملهش شما بگوین کافیست. دیگر لازم نیست که بیاین بسیار پرپره بگوین که این و این و اون. تجربه من فرض کنم 7-8 سال در این بزنس هستم، لازم نیست که بیاین به شرکت ربط بدی، لازم نیست 17 سال تجربه دکتر سبیدی رو به شرکت ربط بدی. شرکت ویاویتا از ماه مارچ 2021 شروع به فعالیت کرده، تمام شد رفت، همین و روز به روز در حال بهتر شدن است، روز به روز در حال فوق‌العاده‌تر شدن است و من و تو از جمله اولین افراد شرکت هستیم. اگه شرکت 20 ساله شوه، 10 ساله شوه، چه تعداد انسان‌های موفق به شرکت خواهد بود؟ وقت ببین هرکس ببین وقت تو میایی یک لول به دست میاری، ده ها تا مثل تو لول به دست آورده، وقت به نظر نمیخوری. اما جالب است حالا لول 4 میشی در نظر میخوری، جالب است در گروپی در کلاب اضافه میشی که خود مؤسس شرکت هم اونجا هست. خیلی جای افتخار است، همیشگی نخواهد بود. دلتان جمع یک وقت لول 4 و 5 اصلا لول حساب نخواهد شد. قد 5 خواد داشتی که هر زیر ایمیل باز کنی 60 تا 600 هزار دانه لول 5 و 6 و 7 و 10 خواد بود. دلتان جمع باشه. حالا دیگه چی میگن دقات چیزا یک چشمه بادشاه است، چرا قانون تو ما شما سر خورده؟ شروع هستیم دیگه، هنوز ما تو در شروع کاری هستیم. در بین یک نفر میگه آمد خانه بسیار خوشحال بود، واو دوم نمره شدم چیغ میزد، دیگه میزد پدر و مادر شما آمد جشن گرفتن، واو تبریکی، مردم جمع کردن، همسایه را جمع کردن، جشن گرفتن. آخر بعدا تحقیق کردن دستان تزیاد دو نفر بوده، این دوم شده. دو نفر دستان پشان بودن، این دوم شده بوده، دنیا را خبر کردن، جشن گرفتن. آبیا در حالی لولی را به دست میاریم، خب یک حالتی، اما این منظورم چیز، این یک فرصت است به من و تو، اوکیه، یک چانس است، اوکیه، یک خوب است که من و تو لول 4 به دست میاریم، مورد توجه مؤسس شرکت فیلم قرار میگیریم. چقدر خوب، از این فضا خوب استفاده بکنین. این فضا همیشگی نیست، این فضا همیشگی نخواهد بود. چرا؟ چون روزی میشه که میلیون ها نفر لول 4 خواهد بود اینجا، لول 5 6 7 8 حالا اونجا دیگه باز تا میتونی بلندترین سطح و بلندترین لول داشته باشین. ببین هدفتان در شرکتی باشه، قوی ترین فرد شرکتتان باشه، نمیشه هیچ تفاوت بین اعضای ویاویتا نیست، قوانینش رو بخونید، هیچ تفاوت بین اینفلوئنسرای ویاویتا نیست، و خدا هیچ تفاوت بین ما و تمام دایرکت تایم و تمام اعضای تیمم اصلا هیچ فرقی با هم نداریم که بگی به ما یک درآمد خاص در نظر گرفته شده به ما ولا فروشات ما رو بده. نه به خدا هیچ فرق نداره، هیچ فرق. اونم قوانین و مقررات که میخوانی به همه ما یکسان است، تفاوت فقط در قدرت بیشتر است، در فروش بیشتر است که هر کدامتان میدونین جایگاه را داشته باشین و دست شماست. ببین هدفتان این باشه، بالا و پایین سعی نکنین، اطرافتان سعی نکنین، خواهشن خودتان را ببینین، خودتان را با خود دیروزتان مقایسه کنین، وقت تصمیم بیری بگیرین، قوی ترین فرد شرکت باشین. عزیزا دنبال الگو در شرکتتان نگردین، خواهشن ویاویتا با الگوهای زیادی فعلا ضرورت داره، ویاویتا فعلا الگو نداره، ویاویتا با الگوها ضرورت داره. ما فعلا در حال ساختار الگوها هستیم، میخواییم چند نفر الگو بسازیم، قطعا خود ما میخواییم الگو شیم و میشکل میخواییم در تیم ما الگوهای زیادی بسازیم. این همه آموزشات و برنامه فقط به خاطر ساختار چند تا الگوست، و وقتی که ما 10 تا 20 تا 30 تا 50 تا 500 تا الگو داشته باشین دیگه مسیر فرق میکنه. و بیاین شما تصمیم بگیرین، ببینید منتظر الگو نباشین که یک کسی یک جای تک بزنه یک چیز به دست بیاره باز شما، نه، شما اولین فردی باشین که اون مسیر رو باز کنین. مثلا تا حال لول 6 تک نخورده در دیابتا، حالا تا لول 5.2 فعلا تک خورده یک بار، اوکی؟ یک بار حالا مثلا تا 5.2 رفتیم، اما 6 کس تک نزده، کی باید تک بزنه؟ اولین فرد بگو ما باید تکش بزنم، ما باید کسی باشم که لول شده، خودت بگو اینه تک تکتان لول 6.1 کی؟ بگو ما 6.2 بگو نه ایره ما باید باز کنم که به همه خودم باید الگو شم، لول 7 باید بگو ما بزنم،
لول 8 در شرکت. یک کس میگه کی لول، یک کس میگه آدم ضعیف چی پرسان بگیرن، لول 8 کی خواهد زد؟ اولین نفری که لول 8 شد کی خواهد بود؟ نفر قوی توری نمیپرسه، نفر قوی میگه اولین نفر لول 8 خودم خواهد بود، دیده به همه نشان خواهد داد، شما منتظر باشید. کسایی که چورت میزنه آیا این لول تک زده شد خواهد؟ نه نه، بگو من ایره تکش میزنم و همه ثابتش میکنم. اینطوری بیاین صحبت بکنین، خودتان اولین فرد شرکت بدانین، خودتان قوی ترین فرد شرکت بدانین. شرکت هیچ فرقی بین اعضایش نداره و تمام امکانات همه چیز برای شما فراهم است، هیچ محدودیت بینتان به وجود نیست. ما و اپلاین ها و عزیزایی که در خدمت شما هستیم باعث پسرفت شما نیستیم، باعث گرفتن راه شما و مسیر شما نیستیم. ما در حقیقت خیلی از جاها اگر بتانیم میتونیم پول شویم، میتونیم بتانیم نقش زینه را داشته باشیم که تا از روی ما عبور کنیم و برین رشد بکنیم و برین پیشرفت بکنیم. میفهمین شما چی وقت میتونین از تجربه آپلاین هایتان استفاده بکنین؟ درست 100% وقتی که از وا پیشرفت کنین. اگر پیشرفت نکنین یعنی از تجربه از اون درست نتونستین استفاده بکنین. حالا درست از آپلاین هایتان کسایی داره که از تجربه از وا استفاده میکنن و با اون پیشرفت میکنن، اوکی، اما منظورم اینه که در این مسیر همون تو سرعت بگیرین، یعنی خیلی باید هم قطار آپلاینتان روان باشین و از آپلاینتان خواهشن سرعت بگیرین. سرعت بگیرین، بهترین خدمتی که با آپلاینتان میکنین تمام آپلاین های بر حقتان آرزویشان میفهمی چیست؟ آرزوی آپلاینتان میفهمی چیست؟ آرزوی اصلی دلی قلبیشان ایست که چند نفر افراد قوی تر از خودشان بسازن داشته باشن. پس اگه واقعا آپلاینتان رو دوست دارین برین کار باش بکنین، برین یه آرزویشان رو برآورده بسازین، شما آدم قوی تر از آپلاینتان شوین. او زمان واقعا شما از اینکه بگین مدیون و ممنون و فلان و فلان میره بیان در عمل ثبوت کنین، اوکی، بیان قوی ترین فرد شوین. همیشه بیان، همیشه هدفتانی باشه قوی ترین فرد شرکت. دیگه هیچ دیگه همه دیگه کنار، قوی ترین فرد شرکت. اگه بیان در شرکت یک نفر اسم ببرن، باید اسم کی باشه؟ باید نام تو باشه قوی ترین فرد. یک نفر، یک نفر، نفر دوم هم خودت حساب نکو. یک نفر شاید بگه برو من نفر دوم میشم فلان، نه نه دوم نه، این گزینه ها رو حذف کنیم، یک نفر در نظر بگیر نشه، یک نفر شرکت باشه، یک نفر مخصوص شرکت تان باشه، یک نفر مخصوص تیم تان باشه، یک نفر مخصوص کشور تان باشه و بین از او پتانسیل استفاده بکنید. خیلی جالب بود و خدا چرا دو کتاب نگرش رو برتان دادیم بخونید؟ کتاب نگرشتان رو عوض کنید تا دنیایتان عوض کنه و کتاب جادوی فکر بزرگ. به خاطر از اینکه از یکی از شرکت های داخلی ایرانی خوب گوش کنین که دیگر نامش را نمیگیرم، اما اصلا قابل مقایسه. خب یک شرکت داخلی یک کشور را نمیتونیم با یک شرکت بین المللی مقایسه کنیم. نمیگم شرکت ضعیف یا دیگری، نه، منظورم اون نیست. در خود او کشور یکی از بهترین شرکت هاست، یکی از تاپ ترین شرکت های او کشور است. یک شرکت داخلی در ماهای گذشته یک فرد در کجا، نام اون منطقه را اشتباه نکنم، فکر میکنم در نیمروز، در نیمروز یک فرد تازه وارد در ماه گذشته بالای 16 بالای 1700 دلار درآمد داشته. با اون پول تومان 1700 دلار در یک ماه درآمد، به نظر من در شروع کارش خیلی درآمد بیشتری بوده. در نیمروز افغانستان شما بشین فکر بکنین، در نیمروز در یک ولایت دور افتاده افغانستان یک فرد تازه وارد در یک شرکت داخلی که در افغانستان اصلا قانونی نیست و همین شکل محصولات شهری و سگونه قاچاق میفرسته که کاری نتورکرا همیز در اکثر کشورها برای خود را میسازن، نتورکرا متشبس هستن، دمشان هم گرم، با همین شکل یک فرد مثلا بالای 10-11 دلار درآمد کرده. بشین فکر کن که با اون شرکت هایی که بیشترین حجم درآمدشون از 5% بیشتر نیست، از 30-40% بیشتر نمیشه، کل درآمدای طرحیشون که حساب کنی 30-40% بالا نمیشه، چطور 10-11 دلار درآمد داشته؟ چقدر پس فروش داشته؟ اما بیایم بگیم هرات نمیشه، ما باید بگیم هرات فرق میکنه، کابل فرق میکنه، مزار فرق میکنه، افغانستان فرق میکنه، فنلاند فرق میکنه، ترکیه فرق میکنه، همه جا را فرق بدیم با این نگرش لاوسب ما. بعد بیا میره درست بکنیم و هر جای اصلا بگویی ببین من همینجا باید نتیجه بگیرم، همینجا هر کشوری که هسته 10% در نظر بگیرم، 10% این کشور ما باید، ما باید مشتری بیا به تا بسازم. حالا 10% این کشور چقدر است؟
حساب بگو، حالا برو برش برس. آیا واقعا شما را یک سوال، اگر در قریه خودتان هستی، اگر در خانواده خودتان هستی، اگر در کشور خودتان هستی، آیست آیست استیپ با استیپ، اول بیا بهترین فرد کوچه تان شو، بهترین فرد منطقه تان شو، بهترین فرد قریه تان شو. یک سوال، آیا تک تک اعضای همون کشور، همون منطقه، همون قریه تو را میشناسن؟ آیا از دمارد محصولات تو آشنایی داره؟ آیا محصولاتتان رو بهشون پیشنهاد کردی؟ اگر جوابتان نه هست، خب چیکار کردیم پس؟ و هنوز منتظر است خودشان بیا بخره در پسر. خب تو اول تک تک شوید صحبت بکنی، بعد تصمیم بگیری بگی هیچ کس نمانده، باید به نظرم لیست کل قریه تو لیست کنی و به همش هم کار رو پیشنهاد بدی، هم محصولات ها، بعدا بیای تصمیم بگیری، بعدا بیای تصمیم بگیری بگی من کار رو انجام دادم. هدف تو میباشه هیچ کس در منطقه و محیط تا نمانه که کار برش معرفی نشده باشه، هیچ کس در محیط و منطقه تا نمانه که محصول برش معرفی نشده باشه. نگوین کشور ما کوچیک است، شهر ما کوچیک است. الان کشورهای ببین شهر و کشور شما کوچیک است، بیاویتا کوچیک نیست، بیاویتا 33 کشور است. و اینترنت امروزی فضا را در اختیار من تو قرار داده. الان کی میفهمه؟ یک سوال، اگر شما این جمع نمیشناختین، از کجا میفهمیدین که بانو صدف فعلا در بامیان نیست؟ کی میفهمه الان بانو صدف در بامیان است؟ کسی میفهمه ایره؟ یا کی میفهمه مثلا صدقی سای فرض مثال امیال در لوگر ششتگر میزنن برای ما؟ اصلا از کجا میفهمید؟ یا فرض مثال بانو نادیا الان مثلا در ترکیه است؟ نمیفهمید دیگه، درست؟ از کجا میفهمید که الان مثلا رستم جان در چی میگن در افریقای جنوبی است؟ از کجا میفهمید؟ اصلا مهم نیست. اینترنت برای من و توی خدمت کرده که اصلا دیگه مهم نباشه من تو در کجا هستی. همین زوم اگه لاگین شدی دیگه تو در روی کره زمین هستی، دیگه تو مربوط جهان میشی، تو دیگه میتونی همه جا و هر جا کار کنی و هر جا فعالیت بکنی. حبیبی این جمع یعنی چی؟ ما این تعداد نفوسی که امشب در این جلسه هستیم چی نمایندگی از چی میکنن؟ از چندین کشور متفاوت. یعنی خب یعنی میشه، یعنی میشه که در هر کشور فروشنده داشت، یعنی میشه که در هر کشور مجموعه داشت. و خدا یک کار اگر نشده باشه باید شما میگفتین میشه، من انجامش میدم. وقتی یک کار شده، وقتی یک کشور دو کشور شد، دیگه خلاص شد، دیگه محدودیت حذف کن، دیگه بگوی دو تا که شد سه تا، خمیش حالی سه تا هم شده، خب برو سه تا شد دیگه نگو که دیگه نمیشه. حالا خب سه تا از سه تا رد شده، چهار تا هم شده، حالا پنج تا هم شده، شش تا هم شده، ولی از خدا هفت تا هم شده، هشت تا هم شده، نه تا هم شده، ده تا هم شده، یازده تا هم شده، دوازده کشور هم شده، سیزده هم شده، چهارده هم شده، دیگه هنوز هم تو بگوی نمیشه، دیگه بگوی کفر است. به خدا الان که رفته از شده تیر شده، از شده گذشته کم، الان که دیگه لیمیت نداریم، محدودیت نداریم، الان دیگه حسبش که خواهشن، الان دیگه نگو نمیشه ولی از خدا. الان همو افغانستان به خدا خیلی خوب میفروشه، الان در پیش چشمتان شرکت های دیگه خواهد آمد محصولات رو به یک شکلی میفروشن که خودتان ایران میمونه. همونجا انسان ها روزانه فروشندگی میکنن، در همون فنلاند هر روز انسان ها، در همون سویدن هر روز شرکت های هست، در همون ترکیه هر روز شرکت ها و انسان های هست که به نظر تا مردم هایی که در ترکیه هست دندانشون نمیشین، مردم هایی که در بامیان هست دندانشون نمیشین، مردم هایی که در سویدن هست واقعا شامپو استفاده نمیکنن، همه جا هست. پس اگر شما نمیخره خب از جای دیگه میخرن، اینه که شما میفهمین جای دیگه میخرن. حالا من کار ندارم، 10% آدم های با کیفیت هستن در هر کشور، 10% انسان هایی هستن که جسم و پوست و مو همه چیزشان برشان ارزش داشته باشن. حالا ای که آدم های بیکار چقدر زیاد است، انسان هایی که میخوان کار کنن، به نظرتان 100% مردم منطقه تان صاحب کار هستن؟ 100% مردم منطقه تان تجارت دارن؟ خب بکی هاش چرا پیش از پیش ششتن تصمیم میگیرین و کسی معرفی نکنین؟ چرا نمیدین امروشون گپ بزنین؟ چرا بگذاریم خود ما قضاوت بکنیم نمیآیه؟ چرا ایده را پخش نمیکنیم؟ بریم باید ایده هدف از ویابتا چی هست؟ فقط باید بریم ایدهش را پخش بکنیم، مهم نیست. و بالاخره 10% به سمت ما خواهند آمد، 10% با ما میپیوندن، 10% با ما یک جا میشن. ایده را پخش کنیم. کار ما شما در چند روز باید فقط پخش ایده باشه با سراسر انسان ها. ببین تصمیمتان بر این باشه عزیزا، بیاین
قوی ترین فرد ببین در منطقه و محیطتان اسم شما باید بیابیتا باشه، یعنی همه انسان ها خرد و کوچک و زن و مردش باید تو را بشناسن. از این منطقه اول عبور کنین. مثلا اگر شما فرض کن در یک منطقه از کابل هستین، آهسته آهسته خود بساز به سطح کابل، از اون منطقه که همه تو را باید بشناسن. بعد از اون ما به خدا عادتم چی بود؟ مثلا در کابل بعضی وقتا اشتباه میکردیم، فکر میکردیم شاید مثلا خیلی ما را میشناسن. مثال بعد میرفتیم در یک داخل سونا، در کل سونا میبینیم مثلا یک هاوس میدیدیم دو سه نفر ما را میشناسن. یا بعضی وقتا میرفتیم در یک مسجد بزرگ عیدگاه، از پلوی خود ما عبور میکردیم دورتر میرفتیم، بعد میدیم یک نفر ما را نمیشناسن. بعد میگیم ای خاک چی کردی؟ باور کن هیچ. بعد فکر میکردیم بعد میخوردیم در زمین، هیچ کار نکردیم. یک نفر در اون مسجد بزرگ روز جمعه که عیدگاه می بود هیچ کس ما را نمیشناخت، پس ما چه کار کردیم؟ میگفتیم الان تو برخیز، تویی که میگه همه وقت خبر شده همه وقت میشناسه، تو برای بخیر تو مسجد برو ببین چند نفر میشناسن اونجا، خودت معرفی کن ببین چند نفر کلین سورپرایز میشه. یکی بود یه از کجا آمد هیچی بود. ما دیگه در فیسبوک 6 تا نفر تیر شده خدایی لایک کرده فکر میکنی کل دنیا شناخته. نیاز خدا هزارها انسان در اطراف دارن موبایل ندارن اما منتظر محصول است، هزارها نفر اینترنت در فیسبوک استفاده نمیکنن اما منتظر محصول است. فقط به اینترنتی ها وابسته نکنین خدا، برین حضوری، دخولی، عینی، اینترنتی، بیرونی، فضای مجازی به هر شکل شده. ببین از منطقه و محیط بیرون شو زودتر خواهشن. منظورم این نیست که در اونجا کار کن موفق شو، مهم نیست، از اونجا بیرون شو سری. دلت بکن از اونجا. بکن یعنی چی؟ یعنی هر چی سریعتر خانواده، فامیل، دوستان نزدیکت، همکار برشان معرفی کو، هم محصولات برشان معرفی کو، قضیه را یک طرفه کو با اوا. این ماه یک طرفه کردن قضیه با دوستاست. در 90 روز ما میریم سمت دیگه اطراف. در این یک ماه و چند روز باقی مانده باید با خانواده و فامیل یک طرفه کنیم قضیه را. یا باید مشتری ما شوند، یا باید همکار ما شوند، یا برون اون طرف باید گپ بزنیم امرایشان. ما او تو نباید قضاوت کنیم، باید امرایشان صحبت کنیم، یعنی برادرم از کاکایم از باید گپ بزنیم امرایشان ببینیم آیا مشتری که یک روز نه یک روز میشه، اوکی؟ آیا همکارم میشه یا نه؟ آیا با ما میخواید این مسیر یک جا باشه؟ اگر میخواه با ما باشه باید قبل 90 روز با ما بپیونده و شروع کنه، چون 90 روز روزای حمله است و این روزا روزای آمدگی به او حمله است. پس ما باید حساب ما را با نزدیکان ما یک طرفه کنیم که بفهمیم دیگه از اطرافیان و نزدیکان و خانواده ها خلاص شدم. ذهنن خود خلاص نکنین، بگید کاکا فلانی که نمیه، شوی خارم فلانی هم نمیه، ماما قیوم هم نمیه. نه اینطوری نکنین، اینطوری نه، باید برین امروش صحبت بکنین، بگذارین خودشان بگن میان یا نمیان. شما این حق ندارین، شما برین برشون پیشنهاد بدین و نظری ویابیتا رو برشان برسانین، حالا بگذارین خودشان تصمیم بگیرن. پس این کار رو بکنین، از محیط امن و خانوادیتون به یک ماه در روز خود نجات بدین. یعنی تمام پروژه هایی باز شده و نابستهتون رو در این مدت ببندین، جمعش کنین همه پروژه ها را و همه در دلتان باید آرمان نمونه به کی محصول ما پیشنهاد نکنم به این نگه. حالا بعدش باید بریم فرا جهانی به کشورهای بعدی، از محیط خودتان خارج شوین عزیزا. ری چند روز دمتان گرم، خدا قوت. حالا میریم راجع به اهداف در جلسه بعدی صحبت میکنیم دیگه. ما الان یک جلسه دیگه داریم، میریم در اون جلسه با جناب بزرگوار جلسه داریم دیگه. all the best، موفق و سرفراز باشین. امیدوارم باقی مانده ای ایامی که در پیش دارین به خوبی و خوشی سپری کنین و هموتو قوی، هموتو سرسخت پیش برین انشالله. و هر روز تعداد انسان ها و عزیزایی که بیشتر دوستشان دارین به جمعتان یک جا بسازین، تمسیر با هم بسازینش، بریم به سوی موفقیت بخیر. و ویدیو را بازم کسایی که نامدن و در جلسه امشب به هر دلیل اشتراک کردن نتانستن و دوستش دارین، به نظر من از ویدیوها استفاده کنین، در اختیارش قرار بدین که از قافله و از کشتی عقب نمانند، چون هم مسیریم، یک جا با هم پیش میریم. هر کسی که یک جلسه از جلسات از دست بده مطمئن باشین عقب میمانند. از اون خاطر نگذارین و دوستایتان عقب بانه، حتما و حتما این ویدیو رو یا همراهش تماشا کنین اول، حالا اگه وقت نداشت حالا خودش هم بشینه تماشا کنه که فوق العاده است. دمتان گرم، خدا قوت و خدا نگهدارتان.